با سلام خدمت دوستان عزیز، بالاخص مردم عزیز منطقه فردیس. من دکتر آزیتا بیجاری هستم، متخصص جراحی عمومی، فارغ التحصیل از دانشگاه علوم پزشکی ایران. مدت 20 سال هست که در منطقه شهریار، کرج و فردیس مشغول به فعالیت هستم و این افتخار رو داشتم که بتونم به مردم این منطقه خدمت رسانی کنم. در این مدت افتخار آشنایی با آقای دکتر تقوایی نیا رو داشتم که ایشون مؤسس بیمارستان بسیار عالی و مجهز به‌آفرین هستند. در واقع بیمارستانی هست که با امکانات بسیار عالی و با تکنولوژی روز مجهز شده و 12 اتاق عمل فعال همزمان داره، 250 تخت خواب و CCU ICU پیشرفته و همگی واقعا از نظر استاندارد بالاترین حد استاندارد رو این بیمارستان داره. به نظرم افتتاح این بیمارستان میتونه کمک بزرگی برای مردم این منطقه باشه، چون این بیمارستان تجهیزات بسیار زیادی داره و از اون طرف همکاران بسیار عزیز و ارجمندی با تخصصهای بسیار در این بیمارستان قرار مشغول به کار بشن و من خیلی خوشحالم که در کنار این دوستان قرار میگیرم و قراره که در واقع یک تیم بشیم و بتونیم مشکلات درمانی و بهداشتی بیماران منطقه فردیس رو تا اندازه زیادی حل بکنیم. با توجه به شناختی که از همکاران عزیز متخصص و فوق تخصصی که در این بیمارستان قرار مشغول به کار بشن دارم، مطمئن هستم که در صورت مراجعه به این بیمارستان از خدمات با کیفیت این بیمارستان بسیار راضی خواهید بود. منم خوشحالم که در کنار این تیم میتونم در خدمت شما دوستان عزیز باشم.